به نام خداوند ایران زمین. خانم مدپرست نام حکایتیه که میخوام براتون بخونم از زنده یاد ابوالقاسم حالت. چند شب پیش رسیدم وسط جمعی و دیدم سخن جمله آنها همه درباره رانندگی جنس لطیف است و از این شغل شریف است که سازند حکایات و روایات. در اینجا یکی از جمله آن قوم ز رانندگی دلبرکی خوشگل و زیبا و دلارام بیان کرد، یکی قصه شیرین که به یک مرتبه در خنده در انداخت تمام رفقا را. گفت روزی به گذرگاه شلوغی که به دنبال هم از 4 طرف وانت و ماشین و اتوبوس و موتورسیکلت و گاری همه در آمد و شد بود، به ناگاه شد از راه عیان یک اتل شیک که پشت رول آن خانم گلپیکر و سیمینبر و خوشمنظر و نازک بدن و عشوه‌گر و ماه جبین بود. در این وقت چراغی که بود قرمز و مخصوص توقف بود آنجای بشد روشن و بنمود موظف به توقف صنم ماه لقا را. لحظه چند چو بگذشت چراغی که بود سرخ بشد یک سره خاموش و چراغی که بود زرد فروزان شد و ره باز شد و جنبشی آغاز شد و جمله اتلها حرکت کرد، ولی خانم راننده نجنبید ز جا. هرچه اتلهای دگر در عقبش بوق زنان هلهله و ولوله کردند همان بر سر جا ماند. پس آنگاه چراغی که بود سبز بشد روشن و این نیز نجنباند ز جا خانم راننده ما را. پاسبانی که در آن ناحیه میکرد نظارت به ترافیک ز نزدیک جلو آمد و فریاد برآورد و فغان کرد که ای خانم فرخنده و زیبنده و طناز و دلارام، گهی سرخ نمودیم و گهی زرد نمودیم و گهی سبز نمودیم و شما هیچ نکردید از اینجا حرکت. بنده ندانم که چه باید بکنم، چاره من چیست؟ بگویید چه رنگی مد روز است، چه رنگی بزنم تا که بدان جلب کنم طبع هوسباز شما را. خب دوستان، اگر ویدیو مورد پسندتون بود چنل ما رو همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فراموش نکنید تا ویدیوهای جدیدمون به شکل خودکار براتون ارسال بشه. لایک و کامنت هم فراموش نکنید. کامنت های شما عزیزان میتونه جهت بهتر شدن برنامه‌های ما تأثیر بسزایی داشته باشه. تا ویدیوی بعد، بدرود.